وقتی حرف از یک کار سخت و شبانه روزی میشه چه مشاغلی رو به یاد میارید؟ پرستارا، پلیسا، کارگرای معدن یا خلبانهای هواپیماهای مسافربری؟ بذارید کمکتون کنم، چون حد زدنش کمی سخته. چیزی که میخوام نشونتون بدم در دورترین نقطه ایران اتفاق میفته. این سکوی نفتی سلمانه، مثل یه نقطه در قلب خلیج فارس، ولی با این حال یکی از بزرگترین سکوهای نفتی خاورمیانه است که در جنوبی ترین نقطه ایران در منطقه صفر مرزی در حوزه مشترک با ابوظبی در حال استخراج نفت است. تماشای مرغای دریایی که به پیشواز ما میان، ماهی‌های شگفت‌انگیزی که روی موج‌های آروم خلیج شناورن، دیدن این تأسیسات عظیم 20,000 تنی روی آب و تصور دنیای پر رمز و راز زیر آب بسیار لذت بخشه. اما این همه چیز زندگی روی سکوی نفتی سلمان نیست. زندگی در سکوی زندگی خاصیه. واقعا یه دانشگاه خیلی بزرگه. زمانی که اومدم اینجا چیزی حدود 24 سالم بود. نفرات اینجا رو آدم بیشتر از خانواده‌اش بود. بگم خوبه بگم بده. از تمام نقاط مملکت اینجا بچه‌ها جمع میشن. عاشق سکو میشن. با اونا اونس گرفته بزرگ شده. غروب و طلوع خورشیدش بسیار بسیار زیباست. یه عشق خاص خودش رو میطلبه. تنها جایی که شما گذر عمرتو حساب میکنی. محیط خیلی جالبیه. یه دنیای دیگه است. واقعا از دیدن این محیط کاریم لذت میبرم. داخل این لوله ها چی جریان داره؟ اینجا مثل منظر دوممون میمونه. دلشون برای این سختی کار تعیین میشه. خطراتی که هستش. کلش ماجراجوییه. آب میبینیم، آهن میبینیم. اون شب زنده داری گشتن تو سکو. این سکو سلمان به من همه چیز داده و از من همه چیز گرفته. امشب قرص ماه کامله و شما یکی از زیباترین شبهای سکو رو میبینید. کار روی سکوی نفتی سلمان شبانه روزیه. الان شیفت شب مشغول کاره و مردهای سکو با تمام وجود تلاش میکنن مشعلی که نشون بهره برداری خاموش نشه. الان ساعت 2 صبح هستش. ما در اتاق کنترل سکوی سلمان شیفت شب هستیم. سکوی سلمان
اولین بار در سال 1347 تأسیس شد و بعد از اون در طی سالیان تکمیل شد و به وضع فعلی که میبینین رسیده. دور داره میره بالا، شما اونجا مقدار فشار سرور رو زیر نظر داشته باش، در صورت لزوم اضافه کن. آهو درخواست به دامه گیره اوکی انجام. راجر وضعیت خوبه، گاز استارتر رو ببند. کاری که در سکوی سلمان انجام میشه استخراج نفت از چاه هست. این نفت از طریق خطوط لوله از بستر دریا وارد سکو میشن، داخل سکو وارد ظروف تفکیک میشن، آب و نفت و گاز داخل این ظروف از هم جدا میشه، نفت توسط پمپ و از طریق یه خط لوله 140 کیلومتری به جزیره لاوا منتقل میشه، آب داخل دریا ریخته میشه و گاز یه چرخه رو طی میکنه، میره داخل چاه‌ها و باعث افزایش تولید نفت از چاه‌ها میشه و اضافه این گاز در مشعل سوزانده میشه. ماهی‌هایی که 30 سال پیش اینجا زندگی می‌کردن هیچ وقت باورشون نمی‌شد که روزی آدما پایه‌هایی به طول 200 متر رو در اعماق آب فرو کنن و تصمیم بگیرن که همسایه اونا بشن. باور کنید در ذهن کوچک یک ماهی نمی‌گنجه که آدما از فسیل اجداد اونا که در میلیون‌ها سال قبل زندگی می‌کردن سوخت به دست بیارن. نفت، این طلای خام و سیاه، برای انسان غیر ممکن وجود نداره. اون میتونه هر جایی که دلش بخواد خونه بسازه، اما همون آدمایی که این خونه رو ساختن فکرش رو هم نمیکردن که 30 سال زندگی در خونه روی آب چه احساسات، عادتها و خاطراتی رو براشون به وجود میاره. میگم تا شخص کسی خودش اینجا نباشه، نیاد اینجا، دست پنجه نرم نکنه، حالا چه یک ماه، چه یک سال، چه سالهای زیادی متوجه نمیشه. مثلا من خودم تو شهر اگه مثلا برای یه دوستم یا یک فامیل خانمم یا خودم بگم آقا مثلا من 14 روز میرم فلانجا، اون سر دنیا، آخر دنیای ایران زندگی میکنم، کار میکنم، بعد اونا زیاد لمس نمیکنه این مسئله که من چه نوع خطراتی دارم اینجا که کار میکنم. بارها پرسیدن که موقعی که ما میایم سکو میگن آیا تو سکو اتاق خواب دارین شما؟ آیا تو سکو رستوران دارین؟ آیا تو سکو غذا خودتون درست میکنی؟ آیا اونجا ماهی میگیرین؟ درست یعنی ببینین این چه تصوری که از سکو است، بنابراین شناختی از سکو، زندگی سکو ندارن. اینجا یک محیط، یک شهر کوچیکیه، ما همه چی داریم اینجا. اصلا نمیشه تشبیهش کرد با شهر. خیلی یه دنیای دیگه است. یه خیلی تفاوت داره. اینجا ما بچه کوچیک نمیبینیم، ماشین نمیبینیم، چه میدونم توی چهار دیواری مونده، جایی نداره بره، همش آب و آهنه، میای بیرون آبه، جایی نمیتونی قدم بزنی، را بری، درختی ببینی. میگم زندانیه که هر کسی با میل خودش میاد، بعد زندان از دوری شما رو میبرن، ولی اینجا نه، اینجا جز زندانیه که شما با میل خودت میای اینجا کار میکنی و میری، نه به خاطر ارزش آهناش، چند تن آهن بیشتر نیست. اما این ظاهر قضیه است. اینکه سکو شبیه به یک شهر یا زندان ظاهر قضیه است، پس واقعا سکو شبیه چیه؟ فعلا وقت ندارم این موضوع رو باز کنم، چون جای دیگه مشکل مهمتری پیش اومده. یکی از چاهای نفت بسته شده و هرچه سریعتر باید فعال بشه. یادتون نره اینجا یک چیز اصله و اون خاموش نشدن مشعله.
رستوران. اینجا بچه ها میتونن نفسی تازه کنن و دوباره سر کارشون برگردن. در حین کار باید ایمنی رو جدی گرفت. نشت گاز و حجم صدای توربین ها رعایت ایمنی رو به ما گوش زد میکنه. چه مشکلی پیش اومده؟ مقدار سردرد داشتم. خب گوشی استفاده میکنید در مقابل این صدا؟ فشارتون الان یه مقدار پایینه. همون گاز زدگی خودش میتونه فشار رو پایین بیاره. من یه روز مرخصی مینویسم. حدودا 100 نفر اینجا مشغول به کار هستن. ولی با این وجود به علت بعد مسافتی که ما داریم، ما الان سکوی سلمان تا لاوان 140 کیلومتر فاصله داریم که با هلیکوپتر حدود 45 دقیقه و با کشتی حدود 6 ساعت ما فاصله داریم. حتما اینو در ذهن شما تداعی میکنه که اگر یک مریض اورژانس باشه ما چقدر مسئول هستیم، چه استرسایی با ما وارد میشه. پس اینجا یه مسئولیت سنگینی رو به عهده داریم و نحوه برخوردمون با بیمار، نحوه اعزاممون و نحوه درمانمون شاید یه مقدار متفاوت باشه. کم کم غروب از راه میرسه. این که قشنگ یا دلگیر نمیدونم. در این ساعتها حجم کار کمتر میشه و تنهایی به سراغ آدم میاد. اینجاست که سکو چهره دیگه خودشو نشون میده. سکو تمام این تنهایی و غربت رو جذب میکنه و اونو به شکل تصاویر کسانی که دوستشون دارین در میاره. نصف ماه رو در سکو زندگی کردن و نصف دیگر رو کنار خانواده بودن حالات این تصاویر رو پررنگ‌تر می‌کنه. اصطلاحاً به این میگن طرح اقماری. و بعد شب و تنهایی. چراغ‌های روشن خبر از یک ضیافت میدن، اما ضیافتی در کار نیست. شب سکو همیشه این شکلیه. تمام آداب و رسومی که در شهر اجرا می شد روی سکو هم پابرجاست، با این تفاوت که تمام این کارها توسط مردها انجام می شه. بیست و یک روز بود من سکو بودم. بعد با هلیکوپتر که رفتیم جزیره، هلیکوپتر دیر رسید، دیگه اونجا هم نتونستم برم لباس عوض کنم. با کفش کار و لباس بسیار از این لباس های یه سره، لباسم هم چند جاش نفتی بود، لکه‌های نفت و این چیزا روش بود. بعد زمستونم بود اینجا، خب هوا گرمتر بود، آستین کوتاه بودیم، اون طرف برف و بارون بود، سرد بود. خلاصه رفتم خونه، بعد 21 روز زنگ زدم، خانمم در باز کرد، تا من دید از سر تا پای نگاهی کرد، گفت فرار کردی اومدی. طرح اقماری خیلی هم زیباست. شما دو هفته ای که اینجا هستی به هر حال به ذوق دیدن خانواده و بچه ها روز شماری میکنی که کی تموم بشه دوباره برگردی بری بچه ها رو ببینی. 14 روز انتظار، 14 روز صبر. اونجا هم که هستی بخوای نخوای خیلی سریع این دو هفته تموم میشه دوباره برمیگردی اینجا. این زندگی رو نو میکنه، این زندگی رو تنوع میده به زندگی. ما هم به اون سمت واقعا عادت داریم، خب که دیگه زندگیمونه واقعا، اما اینجا برامون زندگیه. با هم میخوابیم، با هم میریم رستوران، با هم کار میکنیم، با هم زندگی میکنیم، همه چیمون با همه. یعنی اینجا هم صرفا بخشی از زندگی به عنوان کار نیست، واقعا در کنار کارمون زندگی هم میکنه. به این خاطر میشه گفت که اینجا مثل منزل دوممون میمونه. بعضی موقع یه مشکلاتی پیش میاد که حضور فیزیکی شخص مهمه. بعضی وقتا آدم وقتی تماس میگیره خونه تماس نگیره راحت تره. من یه مدت عکس خانواده رو آورده بودم اینجا، خانمم آورده بودم، بچه رو آورده بودم، یه سری عکسشون آوردم اینجا، نمیتونستم کار کنم.
واقعا نمیتونستم کار کنم. هر روز که عکسشون رو میدیدم اصلا بغض گلومو میگرفت. دختر 7 8 ساله دارم الان. خیلی وقتا میشه که به هر حال دختر تو این سن و سال خیلی نیاز به پدر داره. خیلی احساسیه. خیلی حالت‌ها پیش اومده که ناراحت میشه از دست برادراش یا مشکلی براش پیش میاد. یه عکس منو برمی‌داره میره یه گوشه ای از خونه توی یه کمدی یه جایی که کسی نیاد ببینتش. میشینه تو مثلا با عکس من حرف میزنه گریه میکنه. از این بابت یه خلأ ایجاد میشه که اون خلأ رو همسر باید پر بکنه. نمونه بارزش مثلا دیروز سالروز تولد بچه‌م بوده. خدمتتون عرضم که وارد 6 سالگی شد و مثلا خانمم خودش تنهایی تمام به اصطلاح وظایف انجام مراسم به اصطلاح جشن تولدش رو توی مهد کودک به عنوان یه مورد خیلی پیش پا افتاده است. بیش از اینکه ما تو خونه باشیم، بیش از اینکه اقواممون رو ببینیم، اینجا دوره هم هستیم و همدیگر رو میبینیم. در واقع تنها مجلسی میشه گفتش که ما حتما حضور داریم عروسیمونه. شما اینجا هستی، به هر حال اتفاقاتی که برای خانواده یا برای اقوام میفته، خدای نکرده کسی فوت میکنه، حالا شما حسابش کن تو محیط کاری دور از خانواده یه همچین اطلاعی یه همچین خبر بعدی هم بهش دادن، چی میکشه تا برسه روز یک شنبه که بخواد پرواز بیاد و اینو برسونه خونه؟ برو سری وسایلتو برداشتی؟ برو خواهش میکنم. برو خواهش میکنم. برو خواهش میکنم. برو خواهش میکنم. عرض کردم که خیلی چیزها رو این سکو در اختیارتون قرار میده، در کنار اینکه خیلی چیزها رو از شما میگیره و شاید خیلی چیزها باشه که شما هیچ نتونی اینا رو پیدا بکنین. فرزند زمانی که اینجا شما هست دارین، این تنهایی که بعضی موقع شما پیدا میکنین. من تنهام، کسی هم نیست، شایدم نتونم با دوستام رابطه برقرار کنم. تو درون خودم باید یاد بگیرم تنهایی خودم رو خودم پر کنم. ناو آمریکایی لحظه به لحظه اخطار میداد. وقتی باقی نبود. بعضیا خودشونو به آب انداختن و عده‌ای هم سوار قایق نجات شدند و رفتند. سکو در آتش میسوخت. جمعه روز بدیه. این روز اونا رو یاد حمله آمریکا و عراق به سکو میندازه. هنوز شب‌ها این کابوس به سراغشون میاد و این تمرین نجات هفتگی تضمینی برای راحتی خیال اونهاست. اسپاهی، رضا علی، بله، دهقان، بله، عطابکی، بله، غلامی.
شاید از خودتون بپرسین که چطور میشه ساعتها بین این همه لوله راه رفت و خسته نشد. آخه روح آدم بین این انبوه فلز زنگار نمیزنه. اصلا این توده فلزی برای آدم های سکو چه مفهومی داره؟ ولی کسی که داخل این مجموعه است دیگه اون فلز و فلز نمیبینه، چون به مرور زمان میفهمه که داخل این فلز چی هست، داخل این لوله ها چی جریان داره. با چه فشاری، با چه حرارتی واقعا حسش میکنی اون فلز، این فلز چه فشاری داره تحمل میکنه، این فلز چه رطوبتی داره تحمل میکنه، انگار با خود داره حرف میزنه. وقتی که حسش میکنی با تمام وجود، وقتی که باهات حرف میزنه، میتونی باهاش رابطه برقرار کنی. شاید این رابطه از لحاظ ذهنی مقدار غیر منطقی باشه، ولی به مرور زمان آدم حسش میکنه. مثل یه گردنبند میمونه. شما یه گردنبند یا بچگی کسی بندازه گردنت، بعد 15 سال اگه یه روز ازت دور بشه دنبالش میگردی، اصلا انگار یه چیزی گم کردی، نیستش، کجاست، بگردم پیداش کنم، دوباره بندازم گردنم تا اینکه دوباره آرامش پیدا کنم. شاید این تکرار و تکرار، شاید یک عمر تکرار اینو به صورت یک ماشین در بیاره که دیگه نتونه اینجا رو ترک بکنه. جزوی از گوشت و پوستمون شده اینجا. حتی نسبت به دستگاه‌هایی هم که اینجا هستن احساس تعصب میکنیم ما. این چرا اینجوری شده؟ چرا اینجاش مثلا رنگش پریده؟ چرا اینجاش کثیف شده؟ فرقی هم نداره، هر کس تو هر سمت و هر پستی که باشه، حتی ببینه یه مقدار نفت جایی ریخته دستمالش رو برمیداره شروع میکنه به تمیز کردن. نمیشه، نمیدونم دقیقا که عاشق سکو شدم یا مسخ شدم به چه صورتی هست. شاید یه روانکاوی خاصی داره که باید بررسی بشه. یه سری افراد هستند واقعا عاشق سکو میشن، حتی بعد از اینکه بازنشسته شدن 25 سال 30 سال خدمت کردن دوست ندارن هرگز ترک کنن سکو رو و شاید میان از طریق کانال دیگر، از طریق پیمانکار یا به صورت قراردادی دوباره برمیگردن. یعنی ما داشتیم بارو نفراتی که اینجا واقعا قدیمی هستن، بالای 10 سال کار کردن، بالای 15 سال کار کردن، دلشون برای اینجا تنگ میشه، دلشون برای این سختی کار تعیین میشه دیگه، بدن عادت کرده به سختی، وقتی که باش با ملایمت بخواد رفتار بشه دیگه قبول نمیکنه. اون سختی کار رو دوست داره، اون شب نخوابی، اون شیفت دادن، اون شب زنده داری، گشتن تو سکو، با اونا اونس گرفته، بزرگ شده. هستند کسایی که مثلا میگن، حتی ما شده مثلا 3 ماه 4 ماه مستقیم موندیم رو سکو، موندیم. آره خیلی هاشون رو میشناسم من، چند اونا حالا بچه هم میدونم، اگه بگن صلابت حقوقات نفسش پیدا نمی کنه باز میمونه. کار پیدا شد مثلا با درآمد خیلی بهتر،
منتها من حاضر نشدم برم. به خاطر عشقیه که به کارشون برن. من همین الان به من بگم با همین حقوق بیا تهران کار کن، واقعا برام سخته برم اونجا کار کنم. این سکو سلمان به من همه چیز داده و از من همه چیز گرفته. موندم توی حالت برسقی از این. بگم خوبه بگم بده، موندم تو حالتش. همیشه اینجا پیش میاد افرادی که بازنشسته میشن مراسمی ترتیب داده میشه، دوستان یه کیکی درست میکنن، یه مجلس دوستانه ترتیب میدن به عنوان خداحافظی، و اونجا هست که واقعا شما باید ببینین که چه احساسی داره اون شخص. موقع رفتم من یکی رو دیدم که واقعا نمیتونست، لحظات آخر بود که میگفتن هلیکوپتر اومده و منتظر شماست، نمیتونست بره. حتی ساکشو برده بودن بالا و این آماده بود ولی نمیتونست بره. دکتر راست میگه، نمیتونستم برم. هر رفتن یه مبدا و یه مقصد داره. وقتی مبدا و مقصد یکی میشه، وقتی جاشون با هم عوض میشه، چطور میشه رفت؟ صدای هلیکوپتر رو میشنیدم. اگه میرفتم نصف جوونیمو جا میذاشتم، اگه نمیرفتم با پیریم چه کار میکردم؟ نمیدونم. ولی نمیتونست دل بکنه، همینطور به چهره اشخاص، به چهره دوستان بارها بارها نگاه میکرد.